خب میرسیم به قسمت دوم تست و بررسی هیوندای سوناتا وایف. نمای داخل بررسی کنیم. از رودریا شروع میکنیم. یه تکسچر مانند اینجا، یه آله پلاستیک نرم، مشکی پیانویی، مموری صندلی، دگمه تنظیمات آینه و شیشه بالابر. این قسمت یه پد نرم، یه حالت چرمم اینجا. صندلی های ماشینم چرمن. تنظیم هر دو تا صندلی برقی، هر دو تا صندلی جلو تنظیم برقی. گرم کن و سرد کن صندلی جلو، گرم کن صندلی های عقب. سقفم که کامل گفتم یه دست شیشه نیست و به وسیله دو تا پنجره از هم جدا شدن. لیور دنده این ماشین، مالتی مدیا، استارت دگمه‌ای، شیفتر تعویض دنده پشت فرمون. کارکرد این ماشینم 104,000 کیلومتر. ESP کنترل حرکت در سربالایی که دگمه‌ش هم اینجا هست. دو تا کاپ هولدر، دگمه سیستم تهویه که از اینجا کنترل میشه. داشبورد ماشین، صندلی عقبم گرم کنو دارن. قسمت جلو پلاستیک خشک، 6 تا ایربگ، مموری صندلی، فرمون برقی، دگمه کنترلی مدیا، کروز کنترل، پشت آمپر آنالوگ، دو تا دایره، یه تریپ کامپیوتر خیلی کوچیکم وسط. ردیف عقب این ماشین، رودریا کامل مثل جلو. صندلی عقبم گرم کنو دارن. دگمه فعال سازیش هم کنار شیشه بالا بر کار گذاشتن. یه زیرارنجی همین عقب به همراه دو تا کاپ هولدر. کنسول وسط این ماشین که دو مرحله ای هم هست. یه فضای کوچیک معمولی. کول باکس هم حتی نداره. 6 تا هم ایربگ. این هم از تست و بررسی سوناتا وایف.